و مواد روغنی است که درون گل چرب برای دوره‌های بعد به جا خواهد ماند. اکتشاف جدید و بسیار مهیجی در استرالیا میتواند مؤید نظریه دکتر رستگار باشد. پیلبارا منطقه‌ای در غرب استرالیا است که قدیمی‌ترین سنگ‌های جهان مربوط به دوره پرکامبریان در آنجا کشف شدند. اما چیزی که شگفتی دانشمندان را برانگیخته و هنوز جواب قانع کننده‌ای به آن داده نشده، وجود واحد سنگی سیاه رنگی موسوم به بلکچرت می باشد که سرشار از مواد کربنی هستند. چگونه امکان دارد پیش از پیدایش حیات لایه‌هایی از کربن در این منطقه رسوب کرده باشد؟ آیا نمی‌توان وجود این لایه‌های کربنی را با رسوبات هیدروکربنی مرحله اول نظریه دکتر رستگار معادل دانست؟ با گذشت زمان سقوط دنبالدارها افزایش پیدا می‌کنه. اونها در برخورد با زمین متلاشی شده و موادشون با جو زمین ترکیب میشه. در این حال بمباران شهاب‌سنگ‌ها به تدریج کاهش پیدا میکنه و همین عامل باعث سرد شدن جو و سطح زمین میشه. با افزایش ریزش دنبالدارها به تدریج بر مقدار آب جو افزوده شده و کاتالیزورهایی همچون آهن و نیکل از مدار خارج میشن. به این شکل امکان ایجاد مواد هیدروکربنی و مشتقات اونها از بین میره. در نتیجه ما به تدریج به پایان تکامل شیمیایی مرحله اول زمین میرسیم. دوره دوم عصر سفال. چهره زمین در پایان دوره اول شباهت چندانی با زمین امروزی نداشته. سطح منجمد شده زمین هنوز داغ بوده، اما بارش شهاب‌سنگ‌ها گرچه کاهش یافته اما هیچگاه کاملا متوقف نشده. شهاب‌سنگ‌هایی که با سرعت زیاد با زمین برخورد می‌کردند متلاشی می‌شدند یا ذوب می‌شدند، اما اونهایی که با زاویه وارد جو می‌شدند روی سطح زمین فرود آمده و کوه‌های عظیمی رو تشکیل می‌دادند. با کاهش بارش شهاب‌سنگ‌ها و افزایش دنباله‌دارها، دما و درجه احیایی اتمسفر به تدریج کاهش یافته و دوره دوم تکامل شیمیایی آغاز می‌گردد. قسمت عمده دنباله‌دارها را آب و مواد عالی فرار تشکیل می‌دهد. بیشک بارش چنین آب غنی شده‌ای بهترین هدیه آسمان به زمین خشک و داغ اولیه بوده است. 40% جرم دنبالدارها رو آب تشکیل میده. 20% جرم اونها از مواد سنگیه و 40% بقیه از گازهای کربن و نیتروژن هست. بنابراین برخورد دنبالدارها بر روی سطح زمین هم باعث افزایش ذخیره آب، کربن و نیتروژن میشه و هم شرایط اکسیدی زمین رو تغییر میده. در ادامه ریزش دنبالدارها ترکیب جو عوض میشه و مشابه ترکیب دنبالدارها میشه. ترکیب دنباله‌دارها عمدتاً شامل متانول، فرمالدهید، آمونیاک و سیانید هیدروژن است. در جو اولیه به علت حرارت بسیار بالا امکان ریزش باران وجود نداره. ابرهای ضخیمی بر روی هم متراکم میشن و به تدریج در سطح بالا سرد میشن و اولین بارونها شروع به ریختن میکنه، اما این بارونها به سطح زمین نمیرسن چون که سطح زمین بسیار گرمه. دوباره تبخیر میشن و به بالا میرن. این تبادل حرارتی باعث ایجاد رعد و برق‌های شدیدی در درون ابرهای ضخیم میشه و زمین رو برای ایجاد مواد عالی آماده میکنه. با سرد شدن جو پایینی نخستین قطرات باران بر زمین میبارند. این باران با غبار غلیظ درون جو همراه شده و به صورت گلولای بر سطح زمین فرود میآید. اما زمین همچنان داغ است و دمایی در حدود 200 درجه سانتیگراد دارد. این حرارت گل رس را همچون سفال پخته و سخت می‌کند. از اونجایی که مقدار آب دنباله‌دارها بسیار زیاده و شهاب‌سنگ‌ها مقداری آب دارن، بسیاری از دانشمندان معتقدن که آب کل سطح زمین رو فرا میگیره و در نتیجه حیات در اقیانوس‌ها به وجود اومده. اما وجود آب زیاد نه تنها روند تولید مواد حیاتی را مختل می‌کند، بلکه باعث تجزیه شدن آنها نیز می‌شود. بنابراین ما باید روند اضافه شدن آب را بسیار تدریجی در نظر بگیریم. در واقع این امر در زمانی بسیار طولانی رخ داده. نیمه عمر بارش دنباله‌دارها در حدود 150 میلیون سال بوده
و این بارش‌ها به تدریج شرایط شیمیایی زمین رو تغییر داده و اون رو اکسیدی کردن و به تدریج دریاهای کم عمقی شکل گرفتند. در شرایط جوی دور دوم امکان وجود گازهای مختلف احیایی و نیمه احیایی از جمله متان، آمونیاک، دی اکسید و نوکسید کربن، فرمالدهید و هیدروژن وجود داره. آزمایشات زیادی بر روی این گازها و تحت اثر انرژی‌های مختلف آنها انجام گرفته، مانند آزمایش میلر در آزمایش‌های خود در جستجوی منشأ مواد حیاتی موفق شد اسیدهای حیاتی را در آزمایشگاه تولید کند. استرکر اولین کسی بود که از ترکیب گازهای متان، آمونیاک، هیدروژن و آب اسیدهای امینی حیاتی را به وجود آورد. در جو اولیه نیز واکنشی که به واکنش استرکر مشهور است انجام شده و امینونیتریل ها به وجود می آیند. این امینونیتریل ها با گلولای به زمین فرود می آیند و در اثر ترکیب با آب به امینو اسید تبدیل می شوند. به این ترتیب یک وجه از 6 وجهی معمای مواد عالی حیات شکل گرفت. اسیدهای آمینه یکی از مهمترین اجزای تمامی پیکر موجودات زنده اند و این یک قطعه از پازل حیات است. در این دور گلولایی که بر روی سطح زمین می‌ریزند به علت حرارت زیاد به سفال تبدیل میشن. در چنین شرایطی بر اساس آزمایش معروف فاکس میشه انتظار پدیده خیلی جالبی رو داشت. فاکس در آزمایش خود موفق شد به وسیله حرارت دادن امینو اسیدها در مجاورت گل رز آنها را پلیمریزه کرده و پپتیدها را به وجود آورد. فرآیندی که در حیات امروزی به وسیله پیروفسفات ها انجام می شود. این پدیده مقدمه ظهور پروتئین هاست. در جو اولیه مقداری اسید کلوریدریک و سولفید هیدروژن وجود داره. در اثر ریزش باران اسیدی سطح زمین و این لایه از گلوروس اسیدی میشه. وجود محیط اسیدی و حرارت باعث می شود امینونیتریل ها به سادگی به امینو اسید تبدیل شود. اما شاید خاکرس نقش بسیار مهمتری رو هم داشته باشه. کریستال‌های خاکرس میتونن آمینو اسیدها رو در خودشون محافظت کنن و اونها رو برای مدت‌های طولانی از تجزیه شدن در امان نگه دارن. مشکل راز منشأ حیات تنها ایجاد مواد عالی حیاتی نیست، بلکه نگهداری از اونها هم مسئله بسیار مهمیه. بر اساس تحقیقات انجام شده، خاک رز میتونه به خوبی نقش رو بر عهده بگیره. همونطور که در قدیم مردم برای نگهداری از مواد غذایی از ظروف سفالی استفاده میکردن و اونها رو در زیر خاک مدفون میکردن. از اونجایی که مواد عالی حیاتی به سرعت تجزیه میشن، بسیاری از دانشمندان موافق چند مرحله بودن ایجاد این ترکیبات نیستند و اونها بیشتر معتقد هستند که در یک مرحله کوتاه مدت این ترکیبات در کنار هم باعث ایجاد حیات شدند. اما ساختار کریستالی گل رز دارای خصوصیت منحصر به فردیه که این مواد میتونن برای 10 میلیون سال درونش سالم و دست نخورده باقی بمونن. درست مثل این جا تخم مرغی که ساختار به خصوص اون میتونه این تخم مرغ‌های ظریف رو از آسیب محافظت کنه. ساختار کریستالی سفال بسیار سخت‌تر از گل پخته نشده است. پس مواد عالی درون اون میتونن در جایگاه بسیار امنی قرار بگیرن. این سفال‌ها که لایه جدیدی رو بر روی لایه قدیمی خاک چرب و سیاه ایجاد می‌کنند و چی مهم از مکعب حیات یعنی آمینو اسیدها رو برای مدتی طولانی در درون خودشون سالم نگه می‌دارن. اما وجه دیگری از مکعب حیات در زمان پخت این سفال‌ها ایجاد میشه. فسفات‌های فعال. در حیات امروزی برای انجام واکنش‌های پیچیده حیاتی مثل پلیمریزه شدن آمینو اسیدها به وجود موادی به نام فسفات‌های فعال نیاز است. فسفات‌های فعال در بدن تمامی موجودات زنده به صورت GTP و ATP و غیره وجود دارند. این مواد انرژی لازم رو برای ایجاد واکنش‌های حیاتی ایجاد می‌کنند.
این مواد علاوه بر پلیمر کردن اسیدهای آمینه در ایجاد نوکلئوتیدها RNA، DNA و فسفولیپیدها هم نقش اساسی دارند. به عبارتی ایجاد تمامی مواد حیاتی به فسفات‌های فعال وابسته است. اما این مواد فقط در بدن موجودات زنده یافت میشن و در دنیای کانی نمیشه اونها رو دید، چون به سرعت با آب ترکیب شده و غیر فعال میشن. نبودن این مواد میتونه یه مشکل اساسی در پیدایش حیات باشه. بدون وجود فسفات‌های فعال، مواد پیچیده حیاتی نمیتونن تشکیل بشن. نظریات موجود هم نتونستن کمکی به حل این مشکل بکنن. ما اینجا یک ماده بسیار جالبی رو داریم. این ماده در طبیعت یافت نمیشه و به طور مصنوعی تولید میشه. این ماده نمک گراهامه. نمک گراهام یک نوع فسفر فعاله و مثل فسفات‌های عالی با جذب آب از مواد اونها رو به هم متصل میکنه. به همین خاطر از نظر تولید مواد حیاتی اولیه میتونه نقش بسیار مهمی رو داشته باشه. امروزه در طبیعت نمیتونیم فسفر رو به صورت خالص پیدا کنیم، چرا که این عنصر میل شدیدی برای واکنش با اکسیژن و تشکیل اکسیدهای فسفات رو داره و اکسیدهای فسفات نیز با گذشت زمان به عناصر نامحلول مثل فسفات کلسیم یا آپاتیت و یا هیدروکسی آپاتیت تبدیل میشه. بنابراین در جهان کانی باید به دنبال یک جایگزین مناسب برای این چسب حیات گشت. نمک گراهام که در مجاورت آب به ماده بسیار چسبنده تبدیل می شود، برای این منظور ایدئال به نظر می رسد. نکته جالب این که بر اساس تئوری ما نمک گراهام میتونه در مرحله دوم تکامل شیمیایی زمین به وجود بیاد. عنصر فسفر که در زمین اولیه به دو شکل احیایی، یعنی فسفر آزاد و گاز فسفین یافت می شود، در این مرحله با آب ترکیب شده و اکسید فسفر تشکیل می گردد. این ماده همراه با بارانهای گلالود به سطح زمین می آید و در مجاورت آب و گل رس به فسفات کندنسه تبدیل می شود. این فسفات در فرایند پخته شدن گل رس به نمک گراهام تبدیل شده و در لایه سفالین سطح زمین مدفون می شود. نقش فسفات‌های فعال در حیات امروزی اونقدر مهم هست که میشه گفت تمامی اجزای حیات به وسیله این مواد به هم چسبیدن. به این ترتیب یک وجه دیگه از مکعب حیات شکل گرفت. آمینونیتریدها از دو روش میتونن پلیمریزشن و پپتیدها و پروتئین‌ها رو تشکیل دهند. هم از طریق حرارت، هم از طریق نمک گراهام. هر دوی این روش در تجربیات آزمایشگاهی تایید شدند و در مدل ما امکان پذیرند. آزمایش‌های معروف فوکس نشان دادند که آمینو اسیدها در حرارت بالای 150 درجه سانتیگراد به راحتی پلیمریزه شده و پپتیدها را تشکیل می‌دهد. وجود گل رس به این امر سرعت می‌بخشد. با افزایش تدریجی درجه اکسیداسیون، فشار آمونیاک کم شده و امکان ایجاد آمینونیتریدها کاهش می‌یابد. با تغییر ترکیب شیمیایی اتمسفر، مرحله دوم تکامل شیمیایی یعنی عصر سفال به پایان می‌رسد. در دوره دوم دو وجه مهم از راز مکعب حیات رو یافتیم: اسیدهای آمینه و فسفات‌های فعال. ببینیم در دوره بعد چه چیزی در انتظار ماست. دوره سوم، عصر آبفشان‌ها. در این زمان دو عامل باعث کاهش مقدار هیدروژن جو میشه. اول به علت افزایش درجه اکسیدان جو، دوم به علت فرار هیدروژن به علت کمبود جرم اتمی آن از جو زمینه. در این دوره جو کره زمین حاوی مقدار زیادی دی اکسید کربن، نیتروژن و مقدار قابل ملاحظه‌ای مونوکسید کربن هست. در چنین جوی در اثر انرژی هایی همچون اشعه ماورای بنفش، گرما و صاعقه، آلدهیدها و سیانیدها به مقدار فراوان تولید می‌گردند و در جو اولیه انباشته می‌شوند. در اواخر دوره دوم تکامل شیمیایی زمین، بارش باران در بلندی‌ها افزایش یافته است.
و آب فراوانی بر روی سطح زمین جاری شده و به داخل شکاف‌های درون لایه سفالین زمین فرو می‌رود. این آب پس از برخورد با پوسته داغ زیرین در نواحی پست به صورت آبفشان به سطح زمین باز می‌گردد. با پیدایش این آبفشان‌ها دوره سوم تکامل شیمیایی زمین آغاز می‌شود. در این دوره آبفشان‌ها در سراسر کره زمین گسترش پیدا می‌کنند. آب جوشان که از سطح زمین به خارج فوران می‌کنه از لایه‌های زیرین زمین مواد عالی زیادی رو با خودش به خارج حمل می‌کنه. همون لایه‌هایی که در مرحله اول و دوم در موردشون بحث شد. این مواد در درون این آب‌های جوشان حل میشن، مخلوط میشن و با هم به سطح زمین آورده میشن. لایه‌های زیرین همان لایه گرد و غبار اولیه و لایه گل سیاه دوره اول حاوی هیدروکربن‌ها، آلدهیدها و اسیدهای چرب است. لایه دوم گل رس پخته شده است، حاوی پلی پپتیدها، امینو اسیدها و نمک گراهام. در اکتشافات اخیر منطقه پیلبارا شواهدی از شریان‌های زیرزمینی این آبفشان‌ها مشاهده شده است که به طور هیجان انگیزی می‌تواند وجود آبفشان‌ها و منافذ هیدروترمال را در دوران پیش زیستی تایید نماید. آبفشان‌ها همون عاملی هستند که به دنبالش بودیم. عاملی که مواد ساخته شده را از دل زمین بیرون می‌کشه و با هم مخلوط می‌کنه. موادی که قبل از این تصور یک جا تولید شدن اونها با هم برای ما دشوار بود. وقتی آب در زیر زمین با پوسته داغ برخورد میکنه سرشار از یونهای فلزی و سولفید گوریرد میشه. این آب داغ و اسیدی مشابه همان آبی است که امروزه از بستر دریاها از منافذ هیدروترمال خارج میشوند. از طرف دیگه آبی که در اون زمان به صورت باران از جو بر روی زمین نازل میشه و وارد شکاف‌ها میشه حاوی گازهای آلدهیدی، سیانیدی و مقدار کمی دی اکسید کربن. ظاهراً چنین شرایطی برای تشکیل مواد عالی حیاتی همچون قندها بسیار مناسب است. محیط اسیدی و داغی که در این دوره از آبفشان‌ها تشکیل می‌شوند سرشار از مواد و یونهای گوناگون هستند. بر اساس آزمایش‌های انجام شده فرمالدهید در چنین شرایطی در حضور یونهای دو ظرفیتی و گلروس میتونه به قندهای متنوع حیاتی تبدیل بشه. و این یک وجه از مکعب حیاتی ماست. قندها مواد بسیار مهمی هستند که هم در ساختار RNA DNA شرکت می‌کنند و هم پایه اصلی ایجاد فسفولیپیدهای غشا می‌باشند. در بدن موجودات زنده از ترکیب قند با نوکلئیک اسیدها نوکلئوتیدها پدید میان که اونها هم DNA و RNA رو تشکیل میدن. اما در میان انواع مختلف قندها تنها دو نوع قند راستگرد ریبوز و دی اکسی ریبوز در بدن انواع مختلف موجودات زنده وجود دارند. در حالی که اگر در جهان کانی از فرمالدهید قند تولید شود، انواع مختلفی قند به وجود می آید که اغلب آنها کارایی لازم در بدن موجود زنده را ندارد. بر اساس این تئوری جدید وجود فسفات‌های فعال مثل پیروفسفات‌ها در آبفشان‌های این دوره کمک زیادی می‌کنه که قندهای مناسب برای ادامه حیات به وجود بیان، چون آزمایش‌ها نشون دادن که اگر تبدیل فرمالدهید به قند در حضور فسفات‌های فعال صورت بگیره درصد بسیار مهمی از قندهای به وجود اومده از نوع ریبوز و دئوکسی ریبوزه. اتفاق مهم دیگری که تو این مرحله رخ میده تبدیل قندهای سه‌کربنی به گلیسرین تحت تاثیر پیروفسفات است. گلیسرین با الکل و اسیدهای چربی که در مرحله اول ایجاد شده بودند و در این مرحله به وسیله آبهای گرم به سطح آورده میشن ترکیب میشه و باعث ایجاد فسفولیپیدها میشه. وجود سولفید هیدروژن و پیروفسفات‌ها به این واکنش کمک میکنه. دکتر رستگار فرمول‌های دقیق و کامل فرآیندهای شیمیایی درون آبفشان‌ها را شرح داده و در کتاب خویش آنها را اثبات کرده است. این فرمول‌ها که راز دیگری از ایجاد مواد حیاتی را آشکار می‌کنند، به پیدایش وجه دیگری از مکعب حیات منجر می‌شوند. لیپیدها وجه دیگری از مکعب حیات را تشکیل می‌دهند. اکنون 4 وجه از این مکعب اسرارآمیز را یافته‌ایم.
آب داغی که از لایه سفالین زمین مربوط به دوره دوم عبور میکنه موادی مثل پپتیدها، پلی‌پپتیدها، آمینو اسید فسفات و فسفات‌های فعال رو با خودش به سطح میاره. در این محیط داغ و اسیدی بسیاری از پپتیدها هیدرولیز شده و تجزیه میشن. اما نکته جالب اونجاست که آزمایش‌ها نشون دادن پپتیدهایی که دارای آمینو اسیدهای همگرا هستن مقاوم‌تر بوده و اونهایی که غیر همگرا هستن سریعتر تجزیه میشن. این خصوصیت مثل یک غربال نوعی انتخاب طبیعی انجام میده. به تدریج میتونه منجر به ایجاد پروتئین‌های مناسب برای حیات بشه. مواد حاصل از تکامل شیمیایی مرحله سوم به همراه گلروس در اطراف آبفشان‌ها انباشته شده و لایه دیگری را بر سطح زمین ایجاد می‌کند. به این ترتیب مرحله سوم که میتونیم نام اون رو عصر آبفشان‌ها بذاریم به پایان میرسه و با افزایش تدریجی آب بر روی زمین مرحله چهارم تکامل شیمیایی آغاز میشه. دوره چهارم، عصر لجنزارها. مواد حاصل از تکامل شیمیایی مرحله سوم به همراه گلروس در اطراف آبفشان‌ها انباشته شده و لایه دیگری را بر سطح زمین ایجاد می‌کند. با سرد شدن سطح زمین، آبی که از آبفشان‌ها فوران می‌کند در اطراف آنها جمع شده برکه‌های اولیه را ایجاد می‌کند. در طی زمان با افزایش این برکه‌ها دهانه آبفشان زیر آب می‌رود. مواد گوناگون از 3 طریق وارد آبگیرها میشن. اول از طریق آبفشان‌ها که موادی رو از دل زمین بیرون آورده و به آبگیرها می‌ریزن. دوم تپه‌های گل رس که در اطراف آبفشان‌ها در دوره قبل تشکیل شده و مواد عالی مانند پپتیدها، قندها، لیپیدها رو در درون خودشون دارند. و سوم گازهای موجود در جو که با سطح آبگیر در تماس هستند. وجود این مواد در کنار هم موجب پدید آمدن ترکیبات گوناگون و پیچیده میشه. جو این مرحله حاوی گازهای سیانیدی با فشار بالاست. این گازها که در مراحل قبل تولید شدند وارد هیچ واکنش مهمی نمی شوند. لذا فشار آنها در جو به تدریج بالا می روند. گازهای سیانیدی در تماس با سطح آبگیرها در درون آنها حل می شوند. در این مرحله تعدادی از مهمترین اجزای حیات به وجود میان، از جمله بازهای عالی که کلید رمزهای ژنتیکی بوده و تکثیر و تولید مثل تمامی موجودات زنده رو بر عهده دارن و میتونن در همین آبگیرهای متعفن به وجود بیان. دکتر رستگار چگونگی تشکیل بازهای عالی را در شرایط آبگیرها از سیانید هیدروژن موجود در جو شرح می‌دهد. بازهای عالی سیتوزین، گوانین، آدنین و تیمین 4 ماده کلیدی ژنتیک در این واکنش‌های شیمیایی تولید می‌شوند. گرچه بازهای عالی کلید اصلی کدهای ژنتیکی هستند، اما برای اینکه اونها بتونن در ساختار DNA و RNA شرکت کنند، باید با ریبوز و رادیکال آزاد فسفر ترکیب شده و نوکلئوتیدها رو تشکیل بدن تا این مواد اسکلتی رو برای مارپیچ حیات به وجود بیارن. در اثر ترکیب باز عالی و ریبوز نوکلئوسید به وجود میاد و از ترکیب این نوکلئوسید با فسفر فعال نوکلئوتید. در آزمایش‌هایی که تا به حال در مورد منشأ حیات انجام شده، اول نحوه تشکیل نوکلئوسیدها، بعد نحوه تشکیل نوکلئوتیدها بررسی میشه. اما از آنجایی که در مدل ما در دوره آبفشان‌ها قند ریبوز و همچنین فسفر فعال به وجود اومده، قندها از همان ابتدا فسفاته بوده و میتونن از ترکیب با بازهای عالی مستقیما نوکلئوتیدها رو تشکیل بدن. اکنون این مواد به آبگیرها منتقل شده و در کنار بازهای عالی قرار میگیرن و مستقیما نوکلئوتیدها رو پدید میارن. در درون آبگیرها گازهای سیانیدی به پلیمرهای سیاه رنگی تبدیل می‌گردند که آبگیرها را به صورت لجنزار در می‌آورند. از طرف دیگر وجود گازهای سیانیدی و اوره این لجنزارها را
بسیار بدبو و متعفن می‌سازد. این آبگیرها سرشار از مواد عالی هستند. سطح این آبگیرها با توجه به فعالیت متناوب آبفشان در نوسان است و مرتباً گل اطراف لجنزار خشک و خیس می‌شود. در ضمن خشک شدن مواد عالی، این لجن‌ها تغلیظ شده جذب گل رس کناری آبگیرها می‌شوند. به همین دلیل قندهای فسفاتی با بازهای عالی ترکیب شده و نوکلئوتیدها را ایجاد می‌کنند. خاک رس نقش بسیار عجیب و مهمی در شکلگیری پولینوکلئوتیدهایی مثل RNA و DNA داره. دانشمندی به نام فلیس موفق شد ثابت کنه که یون‌های منفی رس نوکلئوتیدها رو به خودشون جذب می‌کنن و به طرز شگفت‌انگیزی میتونن اونها رو در آرایش بسیار منظمی قرار بدن. نوکلئوتیدها در محیط آبی با گل رس اتصال پایداری برقرار می‌کنند. هنگامی که آب درون برکه‌ها افت کرده و خشک میشه، نوکلئوتیدها بر روی گل رس آرایش منظمی رو به وجود میارن. در واقع گل رس در ایجاد نخستین رشته‌های نوکلئوتیدها 4 نقش رو بازی میکنه. اول تغلیظ مواد، دوم چینش مناسب، سوم نقش کاتالیزوری در اتصال آنها به یکدیگه و چهارم حفظ درازمدت رشته‌ها. این خیلی هیجان انگیزه. در واقع بر اساس این آزمایش امکان داره نظم نخستین ژن‌هایی که در طول تکامل همه ما موجودات زنده رو به وجود آوردن از چینش بلورهای خاک رس به جهان زنده منتقل شده باشه. حال باید دید در این